خب تو مسیر دومی که برای فوتوواکمون در نظر گرفته شده خانه هنرمندانه. قراره که اینجا بگردیم و عکاسی بکنیم. یه سری نماد و یه سری المان داره که فکر میکنم که تا حدودی ارزش عکاسی داره، ولی اون چیزی که الان مهمه اینه که من قراره این فوتوواک یه مقدار راجع به اسکات کلبی صحبت بکنم. اسکات کلبی یکی از بزرگای صنعت دیجیتال ایمیجینگ هستش که نقش مهمی در آموزش و گسترش اون داشته. یه مؤلف کتاب‌های فراوانیه، چون فتوشاپ برای عکاسان دیجیتال، لایتروم برای عکاسان دیجیتال، عکاسی دیجیتال به روایت اسکات کلبی، کتاب کانال ها در فتوشاپ، نکات فتوشاپ و کتاب های دیگری که هر یک به حق یک مرجع کامل آموزشی برای عکاسان دیجیتال. آخرین کتاب وی تحت عنوان The Photoshop CS3 Book for Digital Photographer همکنون در سایت آمازون پیش فروش میشه. در 3 سال اخیر کتاب‌هاش همیشه جزو پرفروش‌ترین کتاب‌های مرتبط با عکاسی صنعت دیجیتال بوده و مجموعاً 360,000 نسخه از اونها فروش رفته. همچنین وی مدیر و مؤسس انجمن ملی کاربران حرفه‌ای فتوشاپ هستش که پرچمدار آموزش صنعت فتوشاپ. بله این چیه اون وقت؟ خب توضیح داره این چیه؟ شبیه باقی مونده مجسمه حسب تروبا احتمالا یکی از پاش احتمالا خیلی گرم. این مؤسسه تو سال 1988 تأسیس شده و شروع به عضوگیری کرده. تعداد اعضای فعلی این انجمن حدود 65,000 عضو. هدف این انجمن آموزش و انتقال اطلاعات این صنعت با اعضای خوده که از طریق سمینارهای مرتبط در شهرهای مختلف دنیا انجام میگیره. سمینارهای وی نیز بسیار معروف بوده و علاقه‌مندان فراوانی داره. اسکات کلبی همچنین سردبیر و مشاور چندین مجله معروفه: مجله حرفه‌ای نیکون، مجله تاریخ‌خانه، مجله لایه‌ها، مجله طراحی مک. فیلم‌های آموزشی بسیاری هم تولید کرده. اینجا تماشاخانه ایران شهره، یکی از دنج‌ترین جاهای خانه هنرمندان هستش. جای دوست داشتنی و البته تا حدودی دوست نداشتنی برای کسایی که خاطرات خوبی از اینجا ندارن و البته خوب برای کسایی که تا حدودی خاطرات خوب از اینجا دارن. این هم تفسیر من از این مکان بود. حالا بریم یه ذره جلوتر ببینیم دیگه اطلاعات چی داریم راجبش. یه سری مصاحبه هستش طبق منابعی که در آوردم. این مصاحبه ها رو میتونید توی سایت بررسی بکنید. فکر میکنم که مصاحبه های به درد بخوری شده. که با اسکات کلبی راجع به عکاسی گرفتم. سال پیشم ما فوتوواک اسکات کلبی رو برگزار کردیم. یه جای دنج خوب با لیدری کوروش یزدانی صورت گرفت. اینجا رو رد کنم یکم صدا داره. دکتر سعادتی شهردار منطقه 12 هم بودن، مهندس مهدی سیف هم بودن، رئیس ستاد گردشگری تهران. سال پیش خانم برومند هم بودن و یاسر گریبانی معاونت بافت تاریخی شهرداری تهران. که برگزار شد سال پیش. خیلی خوب بود. تو بافت تاریخی بازار رفتیم. امسال از منطقه 12 منطقه 6 اومدیم.
خانه هنرمندان رو ببینیم. البته کلیسای یوسف مقدس هم رفتیم. همینجور بچه ها دارن دور پارک میچرخن و از فضای اینجا عکاسی میکنن. یه سورس دارم که راجع به اسکات کلبی، یکی از تاثیرگذارترین افراد در زمینه آموزش نرم افزارهای ویرایش عکس بوده. اونچه که اسکات کلبی از سایر نویسندگان در این زمینه متفاوت میکنه شکل بیان بسیار ساده و دوستانه او در انتقال سخته مباحث آموزشیه که خستگی رو از خواننده دور میکنه. احتمالاً متدش فرق میکنه. بچه تمایز این کتاب با سایر کتب آموزشی در زمینه آموزش نرم افزار فتوشاپ سطح بالای آموزش و کاربردی بودن اونها. به عنوان مثال نحوه عمل کرد در ابزارها و فیلترها و انواع برس‌ها آموزش داده نشده، بلکه به طور فرض شده به این طور فرض شده که خواننده تمامی اطلاعات پایه را از قبل دارد و بیشتر روی استراتژی‌های خلق اثر هنری و قوی از یک عکس ساده تاکید شده. همونطور که گفتم اسکات کلی متولد 1960 در آمریکاست. اون در دوران نوجوانی همراه با برادرش به عکاسی علاقه‌مند شد و خیلی زود استودیوی خودش رو تأسیس کرد. او پس از ازدواج با گرافیک کامپیوتری آشنا شد و از اولین عکاسانی بود که به عنوان استاد رسمی شرکت ادوبی برای آموزش نرم افزار فتوشاپ انتخاب شد. خب از آرامش و زیبایی های این پارک نگم براتون که بسیار فوق العاده است و خیلی ها جمع میشن اینجا برای ریلکس کردن و اینها. داشتم میگفتم شهرت کلبی علاوه بر مهارت‌های بالای او در استفاده از تجهیزات عکاسی و نرم افزارهای حرفه‌ای در آموزش غیر حضوری و چند رسانه‌ای است که از سال 1993 با انتشار دیویدی شروع شد. این جمعیتی که می‌بینید جمعیت عکاسان که برای فوتوبال اسکات کلبی اومدن. اینجا هم یه جمعیت کوچیکی از کلاغا داریم که منتظرن بقیه رو این آقا گربه هم منتظرن. انگار این آدم ها رو نمیدونن اینا دارن گربه عکس گربه میگیرن. انگار محمود گربه داریم توی مملکت. یه آقای معترض هم داشتیم که میگه از مردم عکس بگیرید تا از خونه عکس نگیرید. خب تماشاخانه ایران شهر احمد 87 توضیحایی که باید میدادم و فکر کنم دادم تا اونجایی که امکان پذیر بود حین فیلم برداری. راجع به اسکات کلبی مقدارم برگ نیست که عکاسی بکنم که من دارم یه گربه خوشگل اینجا فیلم برداری میکنم. این وقت جلوی آقای سیف پشت آقای سیف پشت سر آقای سیف پشت سر آقای سیف اون وقت آقای سیف مستقیم میکنم شما جلوی از شما بابا چرا ما این خواهد دست رو اون برای میخوام بگیریم جمعن همه یه شاخص اون بر در بیاد
همه میافتن الان؟ من نیفتم خواستار کنه جاش درخت تو چرا باید سالمه چشش هم بگیم بچه ها همین موقعیت رو حفظ کنید سخته ولی چشم حتی بوی گاز داره میاد آره احتمالاً گازی سری حس کرد ایشالله که یه چیزی سیگار روشن نمیشه جای آقای انصاری خالی همچین بچه همه تو اینا بالا همه تو اینا بالا بالا این دوست از دیگه اسمشون هم نمیدونیم بگیریم یه 360 بگیر یه 360 داریم نما بگم نما بگم 3 2 1 اون دست الان 10 نفر رو ماسته این عکس هست آقای سید من نیام تشریف بیارید عکس میگیرن ما هستیم اصلا 60 درجه سون اون دوربینم میاد خیلی هم عالی آیازین شما بزن یه کلمی هم بیارم پایین خیلی بالا آماده این؟ بله بچه ها میرم یک بفرمایید ما در نظر داشتیم تمام اکتای بچه‌ها رو در سطح منطقه 6 به عنوان یک فوتوگراف و یک معرفی از در واقع دستاورد آره جواد جان اینو میتونید لطفاً پاکش کنید یک بار دیگه بدید؟ نه استفاده نکنید نه پاکش کنم؟ آره پاکش فقط همین آخری ها بله آیا خودت پاکش بیارم آماده این؟ بله 3 2 1 واسه جمعه بخش بذار فاهمه شامشو سر کنه بریم 3 2 بیا 3 2 1 بریم امروز فوتوباک استفاده همه چی بسته به جز اون ما به همراه اقتصاد گردشگری شهر تهران قصد می‌کنیم که در منطقه 6 یه دستاورد بچه‌ها نمایشگاه برگزار بکنیم که با
بهترین بابات گردشگری جواب چه تمام خدا جمع که کل دنیا هر قاره $10,000 رو داره. به جز خرچ‌هایی که برای $10,000 می‌کنن 5 تا $10,000 رو می‌ذارن نفرای اول تا پنجم خودش رقم زیاده ولی خب من دیگه نمی‌شم شما رئیس انجمن هم مدیر خانواده تو خدا به دومات علی به دومات تو خدا صداهاتون که نمیتونی رد زیاد کردم وایسا تصویرات هم داشته باشم. به کیم نگم؟ به دومات زهرا شما صحبتی نداری؟ فریز شده یه لحظه قطعی میخواد ازش بگیری زیر گاز زیر گاز خب بریم مدل شما